ایران قرن 16 میلادی رو تصور کنید. کشوری که پس از سالها جنگ و آشوب دوباره به آرامش رسیده و پادشاهان صفوی قدرتشون رو بر کل کشور تثبیت کردند. جاده‌ها امن شده، کاروان‌ها از شهرها عبور می‌کنند و بازارها پر از صدا و هیاهوی تجارت شده. در این میان منسوجات ایرانی از ابریشم گرفته تا فرش و پارچه‌های نفیس پلی تجاری بین شرق و غرب شدند. در این ویدیو به بررسی تجارت داخلی و خارجی ایران در عصر صفوی و نقش منسوجات در صادرات و واردات می‌پردازیم و در بخش دوم که به محض آماده شدن منتشر میشه به تجارت منسوجات با دولت‌های عثمانی، هند و روسیه و رازهای موفقیت اقتصادی این دوره خواهیم پرداخت. سفری در دل تاریخ اقتصادی ایران، جایی که شاهان، تاجران و صنعتگران نقش اصلی رو بازی میکنند و سیاست، دین و تجارت به هم گره خورده و ایران را به قلب تجارت بین المللی تبدیل کرده. همراه ما باشید تا رازهای شکوفایی تجارت منسوجات در عصر صفوی رو کشف کنیم. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال رئال هیستوری خوش اومدید. آغاز قرن 10 هجری برابر با 16 میلادی با شکل‌گیری حکومت صفوی نقطه عطفی در تاریخ ایران رقم خورد. پس از سالها حکومت ملوک الطوایفی، ایران برای نخستین بار شاهد یک قدرت متمرکز و پایدار شد و مذهب تشیع به رسمیت رسید. این تحولات امنیت راه‌ها را تضمین و تجارت داخلی و خارجی به ویژه تجارت منسوجات را رونق بخشید. سلسله صفوی با تثبیت مرزها و ایجاد اتحاد سیاسی شرایطی فراهم کرد که شهرها به مراکز تجاری پر رونق تبدیل شوند. در غرب و شمال غرب رقابت با عثمانی‌ها و تعامل با کمپانی‌های هند شرقی اروپا و رشد تجارت بین‌المللی جایگاه ایران را در مسیرهای تجاری حساس کرد. اروپا در آستانه انقلاب صنعتی به دنبال بازارهای تازه بود و محدودیت‌های مسیرهای آسیایی توسط عثمانی‌ها اهمیت موقعیت ایران را دوچندان کرد. کاروان‌های تجاری و رفت و آمد بازرگانان ایرانی و خارجی زندگی اقتصادی و اجتماعی شهرها را به شکوفایی رساند. سیاحان اروپایی این دوره گزارش‌هایی از مراکز تجاری، بازارها و معیشت مردم ارائه کردند که امروز تصویر روشنی از اقتصاد و جامعه آن دوره به ما می‌دهد. از روزگاران دور ایران به دلیل موقعیت جغرافیایی و اقتصادیش نقش کلیدی در تجارت داشته. بسیاری از راه‌های مهم بازرگانی به هند، چین و اروپا از ایران می‌گذشتند. از جمله جاده‌هایی که از سواحل مدیترانه شروع و به ترکستان و چین می‌رسیدند. شاخه‌ای از خراسان به هند امتداد داشت و مسیر معروف جاده ابریشم که از ایران، چین و آسیای مرکزی عبور کرده و به ترابزان می‌رسید. همچنین راه‌های جنوبی ایران و خلیج فارس مسیر ورود ادویه هند به اروپا بود و به راه ادویه معروف بود. تجارت و اقتصاد همواره عامل مهمی در استحکام و ثبات حکومت‌ها بوده. در دوره‌هایی که قدرت مرکزی و امنیت داخلی برقرار بود، تجارت رونق داشت و سطح زندگی مردم بالا می‌رفت. اما در زمان ضعف حکومت یا هجوم اقوام همسایه، همه مظاهر اجتماعی از جمله بازرگانی دچار رکود می‌شد. شرایط طبیعی مانند قحطی و خشکسالی هم تجارت رو تحت تأثیر قرار می‌داد. تاریخ‌نگارانی چون باستانی پاریزی بر این باورند که هیچ تحول سیاسی و تاریخی بدون تأثیر اقتصادی رخ نداده و اقتصاد و سیاست همیشه در هم تنیده بودند. در قرن 2 هجری فعال بودن راه‌های تجاری تحولات اجتماعی مهمی را به همراه داشت. در عصر طاهریان و سامانیان وجود دولتی قدرتمند و امنیت نسبی زمینه رشد تجارت و بازرگانی را فراهم کرد و متون جغرافیایی و حفاری‌ها از رونق اقتصادی این دوره حکایت دارند. توسعه تجارت شرق ایران از زمان سامانیان آغاز شد و در دوره غزنویان ادامه یافت. افزایش فلزات گرانبها از غارت بتخانه‌های هند
داد و ستد را رونق بخشید. در دوره سلجوقیان ساخت کاروانسراها تجارت ترانزیت را نهادینه کرد و محصولات مازاد بر نیاز مناطق مختلف در بازارهای داخلی و خارجی فروخته یا صادر می‌شدند. پارچه‌ها و منسوجات متنوع مانند ابریشم، پنبه، پشم، دستار، پرده، جاجیم، گلیم، قالی، نمد، بوریا و کالاهای چرمی نقش مهمی در این مراودات داشتند. پس از حمله مغول به ایران، خرابی گسترده شهرها و از میان رفتن جمعیت زیادی، نظام بازرگانی کشور را نیز فلج کرد. برای جبران این بحران، چنگیزخان شرایط مساعدی برای بازرگانان ایجاد کرد و امنیت کامل را برای فعالیت‌های تجاری آنان تضمین نمود. منکوقاآن حتی برای جلوگیری از اختلاف میان بازرگانان و ناظران بازار جوازهای تجاری شخصی صادر کرد و سرمایه اولیه برای تشویق تجارت به اونها داد. در زمان اوکتای با وجود نگرانی‌ها درباره سود رساندن تجارت با هند که دشمنان مغول‌ها بودند، ارتباط بازرگانی با این کشور قطع نشد. در دوره تیموریان اگرچه لشکرکشی‌های تیمور وحشت و رعب ایجاد کرد، اما او آرامش و امنیت نسبی رو برای مردم مناطق فتح شده فراهم کرد. جانشینان تیمور هم به اهمیت توسعه زراعت و تجارت برای رفاه مردم پی بردند و این بخش‌ها را گسترش دادند. این دوره مصادف با اواخر قرون وسطی و رشد روابط تجاری شرق و اروپا بود و در ایران هم تجارت رونق یافت. سمرقند و ماوراءالنهر به دلیل توجه تیمور به عمران و آبادانی به مراکز اقتصادی و بازرگانی مهمی تبدیل شدند و شاهراه‌های تجاری بزرگ در این مناطق ایجاد شد. گزارش‌ها از جمله نظر کلاویخو نشون میده که تیمور با حمایت از بازارها و کالاهایی مانند چرم، کتان، حریر و پرنیان پایتختش رو به یکی از مراکز عمده تجاری تبدیل کرد. در عهد جانشینان تیمور به ویژه شاهرخ، تجارت شمال و شرق ایران بیشتر از قبل توسعه یافت. تعمیر راه‌ها، تسهیل امور بازرگانان و برخورد مسالمت‌آمیز با مسیحیان و یهودیان مناسبات تجاری با اروپاییان را هم رونق بیشتری بخشید. تجارت ایران در عصر صفوی ویژگی‌های منحصر به فردی داشت. رقابت با بزرگترین قدرت اسلامی یعنی عثمانی، توجه به بازارهای اروپایی برای صادرات ابریشم، قالی و دیگر محصولات ایرانی و استفاده از اقلیت‌های مذهبی برای اداره امور تجاری در اروپا از جمله این ویژگی‌ها بود. این دوره همزمان با انقلاب صنعتی در اروپا و تلاش تجار اروپایی برای جذب بازارهای شرقی بود که منجر به رقابت شدید بازرگانان ایرانی شد. صفویان با تغییر موازنه تجاری جهان از جمله فتح قسطنطنیه توسط سلطان محمد فاتح در سال 1453 میلادی و کشف مسیر دریایی به جنوب شرقی آسیا توسط پرتغالی‌ها در سال 1487 میلادی فرصت‌های تجاری گسترده‌ای پیدا کردند. شارده می‌نویسد بازرگانی در مشرق زمین حرفه‌ای با اباحت و احترام بالا بود و حتی پادشاهان در آن مشارکت داشتند. در آغاز عصر صفوی اوضاع اقتصادی به دلیل آشوب‌های داخلی و جنگ‌ها چندان مناسب نبود، اما با برقراری امنیت و توجه پادشاهان به ویژه شاه عباس اول تجارت داخلی و خارجی رونق گرفت. اقدامات شاهان صفوی مانند عمران و آبادانی، ساخت راه‌ها و کاروانسراها، معافیت‌های گمرکی و تأمین امنیت برای بازرگانان زمینه رونق بی‌سابقه تجارت را فراهم کرد. شاهان صفوی خودشون از بزرگترین تاجران کشور بودند. در آغاز فرمانروایی شاه عباس اول ایران در وضعیت آشفته‌ای قرار داشت. مرزهای غربی در اشغال ارتش عثمانی بود. خراسان توسط نیروهای ازبکی و بخارایی تصرف شده بود و راه‌های کاروانی و تجاری از جمله مسیر ولگا-خزر و بندرهای مدیترانه توسط ترک‌ها مسدود شده بود. کاهش بازرگانی داخلی و خارجی، سیاست‌های مالیاتی نامناسب اقتصاد کشور را به بحران کشانده بود.
اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. شاه عباس اول با اجرای سیاست‌های تجاری هوشمندانه دوران شکوفایی اقتصادی صفوی را رقم زد. او شبکه وسیعی از کاروانسراها ساخت، امنیت راه‌ها و مسیرهای تجاری را تضمین کرد و تجارت داخلی و خارجی را تشویق نمود. این اقدامات باعث شد پای ملت‌های اروپایی به ایران باز شود و بازرگانان خارجی برای تجارت و فعالیت‌های صنعتی به کشور سفر کنند. شاه عباس همچنین از خروج طلا و نقدینگی جلوگیری کرد، به طوری که تجار خارجی مجبور بودند به جای طلا کالاهای ایرانی را خریداری و به کشور خود صادر کنند. دوره او به گفته باستانی پاریزی عصر طلایی و شکوفایی اقتصادی صفوی است. اما از زمان شاه عباس دوم به بعد بی‌لیاقتی شاهان و عدم توجه به عمران و آبادانی همراه با جنگ‌های داخلی و مداخلات بیگانگان باعث کاهش رونق تجارت شد. به طور کلی در اقتصاد عصر صفوی محصولات عمدتاً برای مصرف داخلی و طبقات حاکم تولید می‌شد، اما تجارت وجود داشت و تجار حرفه‌ای فعالیت می‌کردند. مهمترین کالای تولیدی ایران پارچه بود که از مواد و شیوه‌های متنوع تهیه می‌شد. هم تجار، هم پیشوران شهری و روستایی و حتی شاه در تولید و فروش اون نقش داشتند. پیشوران و صنعتگران نیازهای جامعه را تأمین می‌کردند و برخی از محصولات اونها مانند قالی و پارچه‌های نفیس ایران در سطح بین‌المللی می‌درخشیدند. تاورنیه درباره تجارت ایران می‌نویسه تجارت داخلی در دست ایرانیان و یهودیانه، اما تجارت خارجی عمدتاً در تصرف ارامنه که عامل پادشاه و بزرگان کشور بوده و به معاملات ابریشم مشغولند. تجارت داخلی در ایران صفوی شامل جابجایی کالا میان شهرها و روستاها بود و بیشتر در دست بازرگانان ایرانی قرار داشت. این نوع تجارت همپای تجارت خارجی پیش می‌رفت، چرا که شاه عباس اول با اقدامات چشمگیر خود در آبادانی شهرها، ساخت راه‌ها، پل‌ها و کاروانسراها، امنیت مسیرهای اصلی و حمایت از بازرگانان، زیرساختی قدرتمند برای رونق اقتصاد داخلی ایجاد کرد. او همچنین با تشویق بازرگانان خارجی و بهره‌گیری از خدمات تجار ارمنی، بازارهای جدیدی را توسعه داد و تجارت میان ایران، هند و دریای مدیترانه را با گشایش راه خلیج فارس تقویت کرد. این اقدامات موجب افزایش حجم محموله‌های کشتیرانی کمپانی‌های هلندی و انگلیسی و همچنین تحرک ناوگان بومی شد و روح تازه‌ای به تجارت ایران بخشید. با وجود این حجم داد و ستد در بیشتر ایام نوسان داشت و نسبتاً کم بود. اقتصاد غیرپولی، وابستگی شدید به کشاورزی، مشکلات حمل و نقل و سیاست‌های اقتصادی شاهان از عوامل محدود کننده تجارت به شمار می‌رفت. با این حال بازرگانان نقش مهمی در اقتصاد کشور داشتند و حکومت از دو طریق تجارت داخلی را کنترل می‌کرد. یک، نظارت بر نوع تجارت و کیفیت ورود و خروج کالاها به شهرها. دوم، کنترل قیمت‌ها و عرضه کالاهای ضروری. قیمت‌ها اولین روز هفته به وسیله عمال حکومت اعلام می‌شد و در صورت تخلف متخلفین را کلاهی بلند مانند کندوی عسل به سرشون می‌ذاشتند و زنگوله‌ای هم به گردنشون آویزون می‌کردند و در شهرها می‌گردوندند و به کف پاهاشون هم شلاق می‌زدند و مبلغی هم جریمه از اونها دریافت می‌کردند. تجارت خارجی در ایران صفوی از اهمیت ویژه‌ای برخوردار بود. ایران به دلیل موقعیت جغرافیایی خود میان سواحل دریای مدیترانه و امپراتوری‌های شبه قاره هند و آسیای مرکزی همواره مسیر اصلی ترانزیت و تبادل حجم عظیمی از کالاها بود. راه‌های کاروانی که واحه‌های داخلی آسیا و مراکز تجاری هند را به بنادر لوانت و خلیج فارس متصل می‌کرد، تجارت ایران را رونق می‌بخشید
و جایگاه استراتژیک کشور در تجارت بین‌المللی را تثبیت می‌کرد. هیچ دوره‌ای در تاریخ کشور در ارائه یک چهره شکوفای تجاری با دوره صفوی به ویژه سده 17 میلادی برابری نمی‌کند. به گفته رافائل دومان، ایران چون کاروانسرای بزرگی است با 2 در، یکی سمت عثمانی که از آن پول از غرب وارد می‌شود و دیگری در خروجی بندرعباس در خلیج فارس است. شاه عباس اول با سیاست‌های هوشمندانه مرکز بازرگانی ابریشم رو از جلفای ارمنی نشین به داخل ایران و اصفهان منتقل کرد و راه‌های کاروانرو و مسیرهای تجارت ابریشم از اصفهان به خلیج فارس رو توسعه داد. او محله جلفا رو ساخت و ارامنه رو به کوچیدن به اصفهان و ساکن شدن در اونجا مجبور کرد و به بازرگانان ارمنی جلفای نو خودمختاری داد تا به عنوان کارگزاران شاه در صادرات ابریشم و معاملات خارجی فعالیت کنند. در اون زمان ابریشم خام و پارچه‌های ابریشمی از مهمترین کالاهای صادراتی ایران بودند. در این دوره تجارت خارجی عملاً در دست ارامنه و شاه بود. دستگاه حکومتی خودش یکی از بازرگانان عمده به شمار می اومد و شاه عباس شخصاً در تجارت نقش داشت. او با ارسال سفرای تجاری به کشورهای آسیایی و اروپایی، فراهم کردن معافیت‌های مالیاتی و اجازه برگزاری مراسم مذهبی برای اروپاییان، روابط تجاری ایران را گسترده کرد. نتیجه این اقدامات جذب کشورهای متعددی برای تجارت با ایران بود، از جمله انگلستان، هلند، عثمانی، هندوستان، روسیه و شهرهای مهم ایتالیا و فرانسه. در عصر شاه عباس اول تجارت بین‌المللی ایران به اوج خود رسید. کمپانی‌های هند شرقی هلند و انگلستان برای دسترسی به بازار ایران با یکدیگر رقابت می‌کردند، در حالی که بازرگانان ارمنی با امتیازاتی که از شاه دریافت کرده بودند، به تجارت دوردست مشغول بودند. بیشتر بازرگانان بزرگ ایرانی نمایندگانی به خارج از کشور می‌فرستادند و کالاهایی مانند ابریشم خام، پارچه‌های ابریشمی، چرم، تیماج و پشم شتر و گوسفند را صادر می‌کردند. شاه عباس اول کنترل کامل خرید و فروش کالاهای خارجی و داخلی را در دست داشت و هیچ فردی جز عوامل او حق معامله با بازرگانان عمده خارجی را نداشت. کالاهای وارداتی ابتدا باید به شاه عرضه می‌شد و تنها پس از تایید او دیگران اجازه خرید داشتند. تجارت داخلی نیز به میزان قابل توجهی تحت انحصار شاه بود. طبق گفته دلاواله، هیچ محصول سودآوری نبود که شاه در انحصار خود نداشته باشد. فرش در این دوره به یکی از بزرگترین کالاهای تجاری تبدیل شد و تنها برای مصرف دربار نبود، بلکه به اروپا و هندوستان صادر میشد و سود قابل توجهی به خزانه شاه وارد میکرد. اقتصاد ایران در زمان شاه عباس اول متکی به خود و هماهنگ میان کشاورزی، صنعت و خدمات بود. صادرات عمدتاً شامل قالی، ابریشم و بافته‌های ابریشمی بود و واردات شامل منسوجات پشمی و محصولات لوکس برای طبقات بالا. اگرچه تجارت کاروانی نمایانگر اقتصاد ایران بود، حجم واقعی تجارت راه دور نسبت به اون بسیار کمتر بود و عمدتاً شامل ابریشم، کالاهای تجملی، خز و منسوجات با ارزش بالا میشد. در زمان شاه عباس دوم بین سالهای 1642 تا 1666 میلادی روابط تجاری با روسیه تقویت شد و در شماخی کاروانسرای شاهی برای بازرگانان روسی ایجاد گردید که کالاهایی مانند چرم و پوست حیوانات ارزشمند در اون داد و ستد میشد. با این حال در اواخر دوره صفوی بی‌نظمی‌ها و هرج و مرج‌ها موجب رکود نسبی تجارت خارجی شد. ایران صفوی با شاهان هوشمند، تاجران پرتلاش و منسوجات بی‌نظیرش نه تنها تجارت داخلی و خارجی را رونق داد، بلکه جایگاه کشور را در قلب تجارت بین‌المللی تثبیت کرد. سفری که امروز با هم داشتیم تنها نگاهی کوتاه به دنیای پرهیاهوی اقتصاد و تجارت اون دوران بود. قسمت بعدی این ویدیو را هم از دست ندید.
چون می‌خوایم در اون به بررسی روابط تجاری با دولت‌های عثمانی، هند و روسیه بپردازیم. اگه دوست دارید بیشتر درباره تاریخ ایران و اسرار تجارت و اقتصاد در گذشته بدونید، کانال ما رو دنبال کنید. ویدیوی بعدی رو از دست ندید و حتما این ویدیو رو هم با دوستانتون به اشتراک بذارید. منبع ما در این ویدیو مقاله تجارت منسوجات در عهد صفوی با دول عثمانی، هند و روسیه نوشته ارسلان زینالی و دکتر ابوالحسن مبین می باشد. بهروزگار و شادکام باشید.